شماره 6 چی میخوای؟ هیچی نمیخوای؟ یه دیگه هم بدی ممنون میشم. متشکرم. کجا میخوان؟ دارو شکر باره بیاد اولایت آقا داروخونه کجاست؟ وایسا بابا حلالت باشه. به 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 چه انگوری چه انگوری انگور نباته. آجیانان دوام میکنه. برو آجیانان دوام میکنه.
توری هم بدن زیر قیمت توری خانم توری هم بدن خانم توری میگه آدم بازارش بد باشه نه ذاتش که مثلا از که بوده ناراجه به 115 بیرسن اول چنگی بیرسن اول چنگی آلمان دوم چنگی اتریش بیره دیره گل بول دودک آلمانیان میکنه اول محمود محمود تلفن سلامت باشید. آره داشتم فیلم میگرفتن گفتم بپرسم چنده. از شما نمیگیرم دارم از بگم به شما چی میگه؟ قربونشو قابل نداره. سلامت بکن. جعفر خیاره اون بالا که بابا اون بالا که بابا سری فریزش بگو نه اینجا آب داره فاصله بگیری فاصله نمیشه آبی دارم بخارا
Morning befriend. Morning befriend me. یکم